سلام دوستان عزیز، در خدمت شما هستم امروز با یک سیگار دیگه از برند پادرون. سیگاری که سال 2024 پادرون برای 60مین سالگرد تأسیس برند خودش داد بیرون. بریم از نزدیک سیگار رو ببینیم تا من یه اطلاعات مختصری راجع به این سیگار خدمت شما عرض بکنم. اگه دقت کرده باشید متوجه شدید که با یک سنت شکنی از سمت پادرون روبرو هستیم، یعنی شرکتی که ظرف 60 سال گذشته فقط سیگارهای باکس پرس تولید کرده، یعنی که سیگارهایی که سطح مقطعشون یا مربع بودن و یا مستطیل، اومده و یک ویتولای پرفکتوی بسیار زیبا زده امسال با طول 6 اینچ و یک دوم و رینگ 54. سیگارهای پادرون معروف هستن به اینکه خیلی راحت کام میدن، اصلا سفت پیچیده نمیشن، ولی ابتدای این سیگار حالا به خاطر اون شیپ خاصی که داشت کامدهیش خیلی سخت بود و به سختی هوا رد میشد، ولی یک مقداری که سوخت کامدهیش کاملا مثل پادرون های همیشگی شد. این سیگار به دست من که رسید اولین کاری که کردم این بود که جعبه رو نزدیک بینیم کردم که بو بکشم ببینم بوی خوش سیگار چی هستش، اما متاسفانه به جای بوی خوش تنباکو بوی بد رنگ تمام دماغ من رو گرفت. متاسفانه پادرون به خودش زحمت نداده بوده که این جعبه ها رو سریعتر آماده کنه، منتظر بشه که رنگش خوش بشه و کاملا بوش از بین بره و برای اینکه بتونه اینها رو برسونه به 6 سپتامبر، یعنی در واقع روز سالگرد اه، پادرون، به هر حال این جعبه ها رو زود هول هولکی آماده کرده، سیگارا رو گذاشته توش و روانه بازار کرده که واقعا کاریه که قابل قبول نیست و تا به امروز هم من ندیدم این اینفلوئنسرهای سیگار که پول میگیرن و تبلیغ میکنن راجع به این حرفی بزنن و بگن که این جعبه ها بوی رنگ میداد، ولی بقیه آدم هایی که ریویو میکنن و از کسی پول نمیگیرن و وابسته به جایی نیستن اکثرا این موضوع رو گفتن که این جعبه ها بوی رنگ میداده. من برای پاتون یه ایمیل هم زدم، گفتم که آقا جعبتون بوی رنگ میداد، قابل قبول نیست برای یه همچین سیگاری، ولی خب متاسفانه اصلا اهمیت ندادن و جوابی به من ندادن. برخلاف معمول که پادرون میاد و اعلام میکنه که هر سیگارش چند سال تنباکوهاش کهنه شده، راجع به این سیگار این اطلاعات رو نداده. طبق معمول فقط ما میدونیم که تنباکوها از مزرعه خود پادرون در نیکاراگوئه اومده بیرون که این شامل تمام سیگارهای پادرون میشه و چیز عجیبی نیست و در دو مدل نچرال و مادارا تولید میشه که فقط تو رپر با هم فرق دارن. نچرال رپر روشنتری داره به خاطر اینکه ما طعم و مزه اصلی سیگار بگ رو از رپر میگیریم، طعم و مزه ملایمتری هم داره در نتیجه. و مادارو که رپری هست که بیشتر کهنه شده و رنگش تیره تر شده، طعم و مزه قوی تر و پیچیده تری داره. یک سوم ابتدایی سیگار به انتهای خودش رسید، خاکستر خودش رو تا همین چند ثانیه پیش به خوبی روی خودش نگه داشته بود، با مزه فلفلی خیلی خوبی شروع شد و بعد هم کم کم مزه های قهوه تلخ و شکلات تلخ برای من قابل تشخیص بودن. تا اینجا سیگار هیچ مشکلی نداشته به غیر از همین مشکل جعبش که من پادرون رو به خاطر این جعبش ول نمیکنم. یک سوم میانی این سیگار هم داره به انتهای خودش میرسه. تو این قسمت من تونستم طعم و مزه شیرینی هم از این سیگار بگیرم. پادرون برای این 60مین سالگردش اومده بود یک همکاری خیلی خوبی هم با برند دوپان انجام داده بود
زیر سیگاری، چند تا فندک که من عکساشو دارم براتون میذارم، به اضافه قیمت هاشون و همچنین یک کاتر بسیار زیبا. بعد از حدود 1 ساعت و 45 دقیقه کم کم باید با این سیگار خداحافظی کنیم. تمامزه هایی که تو 1/3 پایانی من متوجه شدم، تمامزه خاکی و کمی هم تمامزه چرمی بودش. در کل سیگار خیلی خوبی بود، خوب سوخت، دود قابل قبولی میداد، نیاز نبود که من خط سوختنش رو اصلاح کنم. میشه گفتش که سیگار خوشمزه ای بود در کل. ولی با توجه به قیمت $75 میتونم بهتون بگم که سیگارهای بسیار خوبی است. پادرون وجود داره با نصف این قیمت، مثل سیگار اه، سالگرد 80 سالگی که برای سالگرد 80 سالگی مؤسس این سیگار در واقع پادرون درست کرده بود. اون هم تقریبا کیفیتش مثل همینه، تقریبا که نه، کیفیت از نظر کیفیت مثل همینه. حالا طعم و مزهش میتونه یه ذره متفاوت باشه. من کلا موافق سیگارهای لیمیتد ادیشن و سیگارهایی که برای مناسبت خاصی تولید میکنن نیستم، چون که به خاطر همین مسائل و به بهانه این مسائل قیمت سیگار رو خیلی بالا میبرن. برای همین اگر که $75 اضافه توی جیبتون دارید و دوست دارید این سیگار رو امتحان کنید، حتما امتحانش کنید. ولی اگه $75 اضافه ندارید، گزینه‌های خیلی بهتری برای شما هست که سیگارهای با همین کیفیت رو امتحان کنید و ازش لذت ببرید. خب، شعر رو هم من فراموش نکردم، گذاشته بودم برای انتهای کار، برای اینکه اگر کسی دوست نداره همینجا ویدیو رو ببنده و بره. شعری که امروز براتون انتخاب کردم شعر بسیار زیبایی هست از فریدون مشیری. از رو میخونم طبق معمول براتون تا حق شاعر از بین نره. پشه‌ای در استکان آمد فرود، تا بنوشد آنچه واپس مانده بود. کودکی از شیطنت بازی کنان، بست با دستش دهان استکان. پشه دیگر طعمه‌اش را لب نزد، جست تا از دام کودک وارهد. خشک لب می گشت حیران راهجو، زیر و بالا بسته هر سو راه او. روزنی می جست در دیوار و در، تا به آزادی رسد بار دگر. هرچه بر جهد و تکاپو می فزود، راه بیرون رفتن از چاهش نبود. آنقدر کوبید بر دیوار سر، تا فرو افتاد خونین بال و پر. جان گرامی بود و آن نعمت لذیذ، لیک آزادی گرامی تر عزیز. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.